دوستان وقت ما يقول سلام. شاید شما مثالی بویلینگ د فراگ سلولی را شنیده باشین، مطلب که میندک را که استه او جوشی کنی. دیگه این مثال را که شاید د زیرو شما این ترم شنیده باشین که ایرانیا که اور برای اسرائیل که استعمال نکنه مگر مو که استراتژی جنگ از مو د خلاف اسرائیلی است که مو اسرائیل که مو تر کی میندک را تو استه او جوشی نی مو که اسرائیل میندک اور که مو استه او جوشی نی و مو تر شاید شما که غربیار که شنیده باشین که بالکل سیمیلر لاجیک استعمال نکنیم گیار مو که روس را استه مو تر کی تو میندک را استه او جوشی منی مو روس رم که استه که او جوشی نی. خب اکثر دوستا ما ازمشن از مایی ترسته فرضی از مایی ترسته که اکثر دوستا درباره زی مثال خبر است، بعضم برای دوستایی که اگر خبر نیه ما یک کانتکست بدم وی ترسته که اگر تو فر مثال که میندک رمی گریمنی او جوش که تو بندختی و یکدم شر در میدنه یکدم شاک ملگو میندک از اونچ که توپ منه تان از منی او که خوب قرط میزنه برو بدرم شه. لیکن مگه اگر تو میندک را که منی او بیلی و تایش که چوله را که یا آتش را فول دیمه یا استه که تاق بیلی بس چرکی تمپریچری او که متر که استه گرمیش که بالموره یا تمپریچر او متر که رایز منه یا دیگه میندگم که استه بادی خوره تمپریچر بادی قدزو که ادجست کده مور ادجست کده مور دیگه بغیر از که میندک که از منی کاسه یا از منی دیگ که برو پرتوشنه استه که او تمپریچر لیولش بالموره و د جوش مای و میندک تایید نمونه چرکی و استه خود خور اداپت کده مور اداپت کرده و ایتر میندک که جوش مخره منی او که بغیر از که میندک از منی او توپ کنه تو تا کنه. دیگه مثال از این ترسته که مگه اگر تو تمامی طاقت خوری یا تمامی چیز خور د خلاف یگو که تو استعمال کنی خو خامخا دیگو برای بچاو کسته کوشش کنه و تو تامونه یا فر مثال د گوش زمیر سه. لیکن اگر تو میخوای بکشی د بهترین طریقه شد که تو سلو بالکل پروسس خور کسته سلو کسته ببری. خب یه دو مثال خو ما زدم لیکن د زین شما ما خوب مثال زدو خاصانه دیگه لیکن اند گیم از یک چیز است دیگه. مثال طور پر که اند گیمی ایرانیا که ده اینجا چطور مثلا که اونا میخواه اسرائیل را که بویل کنه رنگ میندک گوری که اور جوشی کنه مثل میندک گوری یا فر مثال مغرب چطور که میخواه روس را که جوشی کنه بویل کنه. اند گیم که ده اینجا چیز است یا نتیجه زی بویلینگ چیز است چیکار شونه که موی تر بوگی که یاره این توخ اینجی اسرائیل که مثل میندک گوری بویل شد یا مثلا او جوشی شد یا فر مثال که روس که چیکار شونه در روس که مثلا که مو بگیار غرب که روس را که یا مثل هم تا قرباغه یا میندک ور که تو او جوشی کده مثل هم زور که ور بویل کده او جوشی کده. دیگه اینالی مثلا که اند گیمی اردوش که گفتش ده مثلا که ایرانیا اند گیم شی ترست شما خبر استین که د زیرو زام مثلا که گبی تو استیت سولوشن بیخی کونه سولوشن خو لیکن هیچ وقت که عملی که نشدن و اسرائیلیا که تانو مخالفت چه میکردن تهانوزم که مخالف هستن دیگه همزو خاطر که دیگه منی مغرب که یا مثلا منی دنیا تو استیت سولوشن که کافی پاپولر است دیگه در مقابل زو که ایرانیا اند گیم چیز است که اونام گنه ای تو استیت سولوشن باید نشنه دیگه اند گیم از ناوی ترست که اونام گه اینچ که باید یک استیت هیشونه بس تو که خو اگر دنیا که درام مو طرف تو استیت مور اسرائیل هم مو یک و استیت قبول نمونی سوای استیت اسرائیل وری و ایرانی هم گنه سولوشن که ون استیت هی که باید باشه دیگه ون استیت ایرانی چیز است مثلا که د زین نه دیگه ون استیت ایرانی انترست که اونام گه مو که مدلی ساوت افریقا میگری که مثلا که یک ملکی مطلب که یک اپارتاید استیت بود لیکن که در یک ملک مای که تمام سیتیزن که یک ایکوال رایتس که در برابر که حقوق داره در اینجا هم که دیگه که باید نه جویش استیت باشه نه که فلسطین که باشه بس بلکه مثلا که یک استیت باشه که منیزو مطلب مردم یهودی عیسائی مسلمان عرب نه عرب تمام که برابر سیتیزن داشته باشه برابر شهری حقوق داشته باشه. مطلب این اند گیم برای ایرانی است. بس برای اسرائیلیا که خوی شکست چرک اونام گمو که اینج باید یک جویش استیت یا باید اینج که باشه دو قول که دیگه اونام گهی که
ختم شدو یک استیت جویش است دیگه ارکستر برزنا قابل قبول نیست. خو ایرانی کست چطور میخوای اچیو کنه دیگه ارکستر پیش روی شما است دیگه. اونا کست صرف تو اگر میخوای تر استیت جوش تو صرف زیر میلیتری کست نمیتنی دیگه. مزو خاطر اونا کست ठीक है मतलब कैसा हूँ जी जंगा मुनन लेकिन कोशिश मुनन की तुरी जो जंगा कैसा कॉन्शियसी दिगर दुनिया कैसा खिलाफ बरेजी ज़मीना कैसा हमवार करना कि मसलन तू करने के फर्म साल एक जूविश स्टेट के जैसा वो कैसा نمیتونه د موجودگی زو کسته فلسطینیا د حقوق بیرسه دیگه. مثلا کسته او یک اند گیمی ایرانی است دیگه آیا د زو نزدیک موشن نموشن مو کسته د زی لیول کم سے کم خو مطلب کافی دور از او لیکن مو کم سے کم د زی لیول رسیده که شما میگرین د پوره مغرب کسته استودنتا یا امیتر دیگه مردما کسته درو کسته احتجاج نه خلافی کشتوی کی یا قتل عام کی د منی غزه کسته موشن و لیکن نیکست ازی چیزا کست مو تهنوز از خاطر زی دوری که اکثر مطلب مو نه مثلا اینجا کست ایرانی از خاطر زی گل دور است چرا که اکثری عرب ملکا کست اونا میخواه که قد اسرائیل کست یک چیزا داشته باشه مثلا کسته کلوز ریلیشنشیپ کسته داشته باشه بازی کسته ایرازی مقصد کسته دور نه دیگه برای زو کسته ایرانیا چی گیم داره دیگه مو کسته خبرنی و گفته نمیتونی دمنی زی کسته. خب مو کسته اند گیم خبر شدیم که مثلا کسته ایرانیا اند گیم چیز است و مقصد چطور اونا مگه چطور بویل کنی بویلینی است که اکثری عربار کسته تو خلافش کنی منتب منیزی چی قص کامیاب شده منیزی یعنی قص کامیاب شده که عراق خلافش کرده منیزی شما خبر استن کامیابی شده که یمن شده منیزی است که لبنان شده منیزی کسته سیریه کسته منی شده فلسطین خزاولک بود دیگه نال مستن کسته او چطور میتونه خود خوری کسته و دمنی مغرب کسته گلوک مردما کسته اکراس یورپ اکراس نورت امریکا اکراس دمنی استرالیا کسته شما میگن منی مغربم کسته نه مردما کسته در روی طرف مور البته توال نشده یه مو کسته یک گلوک خلاف زی چیزا داره نه تهنوزر کسته لیکن ایر کسته چطور کسته منه لیکن یک حرکت شده طرفش کسته معلوم میشه. خب به هر حال اونا کسته ای باید کسته ایرانیا کی گیم داره اونا مو کسته که میخوای تو چیزا کنی ایر کسته تو باید ای تر کنی که ریاکشنی خودی اسرائیل کسته حکومت اسرائیل چطور ریاکت نه ارچ قصد که اونا سخت ریاکت نه کار ایرانیا کست آسان میشه بودم زو خاطر کست مقصد ایرانیا کست اینی است که او سوخته کنه که مطلب او استیت را کست اونا سوخته کده بور که تا که اونا ریاکشن از نام مضبوط باشه هرچی قصد که ریاکشن از نام مضبوط میشه همون قصد کست مردمی عامی عرب کست خلافش میشه مسلمان خلافش میشه دیگه کسته د مغرب کسته مردم خلاف شد یعنی هر چی قصد که تو انسانی حقوق را زیاد خلاف ورزش می‌کنی هر چی قصد که زیاد وحشیانه ولا کاروائی هم هر چی قصد که چیزا میشه دیگه مردم کسته نظریهش کسته بدلی میشه خلاف یک جویش استیت کسته میشه اینی متو و طریقه است. خو اینال د معامله مغرب کسته چطور کسته میخواه چیزا کنه روس را کسته بویل کنه مثل یک فراگ وری کسته اند گیم که اینجا گفتم شیء ترسته که مثلا روس کسته بسیار کلان از لحاظ رقبه بسیار کلانه مثلا شما کسته تو کنین یک سرش کسته د سنترال ایشیا است خو شما تمام شما خبر استین که مطلب از ترکمانستان و all the way to گرفته بور all the way to جاپان کسته یعنی مطلب سنترال ایشیا گرفته تا مغربی آسیا کسته یعنی قسکلان علاقه کسته تمامش کسته روس است یعنی مطلب منیزو خو مطلب میجارتی دو هی کلان قوم است دیگه او کلان قوما کسته منیزو سلاوز است و دویم کسته ترکو منگول مردم است مردمایی که تارتاری کی مطلب مومگی ترکیش بگیا مغول کسته مردما ی میکس نسلا کسته دمنی ازی چیز است یعنی دو قوم هی کسته مثلا روس را کسته جورمنه لیکن زمین سرزمین کٹ است بس چرکی سرزمین کی کٹ است یک است نه صرف بله یورپ تریت است بلکه کست دبره مردمای دیگه کی دمنی ایشیا است برزنام کست کافی تریت مشه و یک است بری هجمنی کی مثلا مغرب دره بریزو کستم کٹ تریت مشه
چرکی قصد که تو کلان سرزمین داره خو وسایل داره بزن قصد کلو مردم داره بزنو ریسورسز شی مردم شی بزو کلچر شی که از نامایو نه تمام شی کسته میتونه کسته چلنج کنه تریت کنه اکانومی که از اونجا برو درمشه ملیتری فورس که از اونجا برو درمشه نه کسته مغرب را کسته سوپرمیسی یا پرایمسی مغرب را کسته من چلنج نه خب برای زو کسته اند گیم نه چیز من گویر کسته واحد چیز که تو تقسیم کنی روس رو منی ریزه استیت که تو تقسیم کنی متر که یورپ منی ریزه استیت تقسیم است بازو چی کار میشه که اوتم تو میتنی دیگه ای خطر از بله سر یورپ پس کنی از بله سر سنترال ایشیا پس کنی ایرا خلاف مغرب که مطلب پرایمسیش است خب تور کسته چطور حاصل منی دیگه طریقه کارش کسته دمنی یوکراین است البته د اینش کسته و مینگرنی کی ای دراو کسته کار نمونه و جیش خاطر زی کار نمونه که اینا مطلب شما باوجود که نقصانات شده این دیگه شما خبر بدین ما مثلا پیشنه ویدیو اگر شما کسته توخ کنین درباره مزی موضوع که ما کسته اشتم مثلا یک دو ویدیو کسته اگر شما بورین مطلب دمزی روز هی مطلب پابلیش کردم لیکن یک دو روز یک دو ویدیو پیشتر کسته نه دیگه مطلب منیزو کسته ما گفتم که تقریبا اگر مو استیمیت کنی تقریبا 1.5 میلیون یا 15 لک فوجی اوکراینیان کسته زخمی و کشته شده و دم قابلش کسته روس هم کسته تقریبا 7 لک کسته مطلب 3 لک 15,000 مطابق مغرب کسته کشته داشته بزن قصد کسته 2 برابر زو تقریبا کسته زخمی داره پسی و در مقابلش اگر مو تینک توخ کنی نه مطابق مغرب یا کسته اونج کسته تقریبا 3000 تینک روسی کسته تانوس تباشته دیگه شما اندازه زوری هی طرف زده میتن اوکراین کسته از جنگ پیش مطابق گو 15 سدن ترا کسته تینک داشت بس بنا کسته تقریبا کسته از بین رفته دیگه یعنی مطلب مجموعاً خساراتی که تینک کار اگر مو خالی توخ کنی کسته یعنی پاکستان کسته کی قسکلان ملیتری فوج است توتال تینکاش کی کورنا و نو تام تو جمع کنی 4000 است توتال دیگه مثلا منیزو چه قصد تینک داشته که سری پاکستان هر قصد تینک داشته از پوریز نکرده زیاد شده دیگه پیش از جنگ کسته مطلب کسته روس تقریبا کسته در بوگی که 3 لک تا 4 لک مطلب فوج داشتن دیگه زمانی زو کسته 4 لک تقریبا 380,000 در نام مطلب اکتیو دیوتی مطلب نه کسته فوج داشتن از منی زو تقریبا 3 لک و 15,000 فوجی توال تقریبا کشته شده دیگه خو از خاطر زو مطلب فوجی روس ختم نشده چرکو نه درو ریکروت کدری یا نو کسته ریکروت نمونه دیگه ما مطلب میخوایم شما که چند مثال بدم که مطلب چه قصد کتن نقصانات شده لیکن باوجود از او که روس در جایی کمزور شده مضبوط شده نمزو خاطر پالیسی ازی که مطلب مو یک فراغ را یا مثلا روس اگر اینجا فراغ باشه اگر مو بویل کنی یا طور زنده و جوشی کنی و مطلب چه قصد ناکام شده دیگه شما اندازه دین ما مثلا در شهر بخموت را کسته دینوانی مثال کسته برایشن بیل که ما از بخموت کده برایشم ادیفکار کنم چه که جنگ بخمود که شد و کسته پارسال بخمود کسته برای دوستایی که آشنانی هستن بخمود کسته یک دنه شهر است که دمنه مشرقی اوکراین است که مثلا پارسال سر زو کسته جنگ شد جنگ زو کسته چند ماه تیر شد و منی زو کسته روس کسته و شهر کسته قبضه کرد لیکن یک شهری نو که مثلا این سال کسته روس رو قبضه کرد و کسته دنامی ادیفکا است دیگه نال مثلا ما خالی د عنوان مثال کسته شما دوستایی که نیوز رو فالو نه چیزار کسته خبر است نه لیکن ما کسته خالی میخوایم کسته برای شما یک چند نمبر بدم تا شما مطلب اندازه شنه که مطلب چه قصد کسته مطلب کسته منیزی نقصانات از هر دو طرف کسته درو موشه خب بیل ما کسته نمبرز خور کسته اینج پیدا کنم خب ادیفکا که مطلب ما گفتم که این سال مثلا کسته روس شرکت گرفت پیش از جنگ که مطلب پیش از اینکه مطلب جنگ اوکراین روس شروع شد منیزو کسته 32,000 توتال پاپولیشن از شهر بود ما دوباره ریپیت کنم برای دوستا که مطلب ادیفکا کسته پیش از اینکه جنگ روس اوکراین شد 32,000 نفر کسته توتال پاپولیشن از شهر بود لیکن دزو چند ماه جنگ کی چلید ما بین روس و اوکراین کسته اگر مو توتال فوجیایی کی کشته و زخمی را اگر مو توتال بگیرین 93,000 فوجی کسته کشته و زخمی از اردوش ام روسی ام اوکراین مار تا اردوش کسته یک جایی که میگه کشته و زخمی از کسته 93,000 فوجی کشته و زخمی شده این رو کیژوالتی میگه کشته و زخمی دیگه تو خود اندازه دی توتال آبادی زو شهر پیش از جنگ 32,000 بوده لیکن برای زو جنگ که میشه برای زو قبضه کرده زو شهر برای زو 93,000 کیژوالتی شده
یعنی تو تقریبا 3 برابر آبادی خود از شهر که اونجا داشته اونچه که فوجیا که کشته میشه از هر دو طرف کشته و زخمی بخشش باشه که چیزا گرچه مو اینترستید است که مثلا چقدر کشته میشه مطابق اوکراینیان که است 16000 فوجیای روسی که است کشته میشه من 30000 زخمی میشه که مثلا تو بگر 46000 شنه بس دیگه طرف که است روسیه هم گمو که است 17000 اوکراینیان که است اونجا من که است کشته شدن 30000 که است تقریبا زخمی شده و او تقریبا که است برابر 30000 مطلب اگر تو نمبرایی که میده مطلب تو گنار باور که نمبر میتونه تا یا بال باشه لیکن اصل گبی که مطلب ما میخواستم منیزی بگم وی است که مطلب تو کنه که چقدر سر یک شهری ریزه مثلا که است چقدر میشه که از توتال آبادی زو شهر که چند برابر زو که است برای گرفتو زو که است فوجا که است اونجا کشته زخمی میشه سیویلیان ما گپش نمیزنم آدم گپش نمیزنم ما گبی فوجار میزنم که بنی زو که است صرف د دورانی چند ماه که است دزیم میشه باز مثلا که است مو بخموت را که است مو بگیری بخموت که است از سر دیفکاگ د پاپولیشن چی کلانتر بوده پیش از جنگ که است اونجا تقریبا که است آبادی زو که است توتال که است 70000 آدم بوده حالی دیگه مثلا که است د سری بخموت که است منیزو که است چقدر که است کشته شده دیگه مطابق از اینا هم تقریبا 20 تا 30000 که است روسی که است فوجیش کشته یا زخمی شده دیگه مثلا که است و میتر که است اگر مو اردوی که است مو بگیریم اوکراین هم چیزر که است تقریبا 70000 که است از هر دو طرف کشته و زخمی شده یعنی آبادی خودی بخموت هم که است 70000 بوده برای گرفتوش که است از هر دو طرف هم که است کشته و چیزا که است 70000 بوده ما که است کلکین مواز بخشش باشه دوستان جب دویرو که است بارش میچله اگر آوازی بارش که است دمونی ویدیو در صورت حس که ما آوازی باد آواز بارش ما برای که است ما معذرت میخوایم ما زیاد مرفت که ما که است کلکین بند کنم اینچ که است بارش شروع شد امیدم که آوازی حس مطلب برایش مو گرنگی نکنه د گوشاشم که است بد نلگه دیگه مثلا بینالی مو کژوالتی رو که است ما درو گپش زدم لیکن د شروعات مثلا که است اگر مو کمپیر کنی مریاپول رو که است که مثلا که است د 2002 که مثلا جنگ شروع شده دینا که است مریاپول که است بسیار کلان که است بریزو شهر بودن لیکن برای ازو که است توتال کی فوجا کی کشته میشه او که است تقریبا 11000 که است فوجی که است برای که است کشته میشه تقریبا 20 تا 25000 سیویلیان که است برای کشته میشه چرا که مطلب شروع جنگ که است تازه شروع شد بزم خاطر هر دو طرف نه تجربه کارم که است بودن دیگه همزو خاطر که است با سیویلیان هم که است اینا برو بدر نتونست بزمزو خاطر بزو شارم کٹا بود برای زو که است چند ماه که چلید منی زو 20 تا 25000 سیویلیان که است کشته شده مطلب صرف فوجا که اونجی د مریاپول که است سیویلیان که است زیاد کشته شد خب مقصد از منی است که ما مطلب برایش مو که است نمبر بدم مگر بعضم دوستای که اینترستید است اگر میخوای خبرش نه که مثلا که است چی قص فوجی کشته میشه تقریبا روسیا که است صرف روسا که است تقریبا روزی 477 فوجی که است کشته میشه دیگه مثلا که است شمور د مای 14318 دنه فوجی که است کشته میشه اگر مثلا مو گبی اوکراینین قبول کنی که مثلا که است تا هنوز منیزی دورانه که جنگ شده یعنی مثلا منی 22 ماه اگر ما 25 ماه میشه تقریبا او زمان که مثلا نمبر کی ناده که مثلا که 3,15000 روسیا که است منی 22 ماه کشته شده اگر مور میانگین چی بگیری تقریبا د ماه 14318 دنه فوجی روسی میشه و روزانه که است تقریبا 470 دیگه شما بتر اوکراینیان اگر بگین مثلا اگر تو گوی پوتین بگی ما پیشنه ویدیو که گفتم پوتین بگه در مقابل هر روسی کشته میشه 5 دنه که است اوکراینیان که است کشته میشه به هر حال مقصد از منی است که مطلب کی صحیحه کی غلطه کی جد منه کی فعل منه مقصد از منی ترسته کی اگر یک قصد توانی که میشه اگر مود دینوان بالفرض مثال مو بگی مثلا که است 400 روسی کشتش نه دینوان می قصد اوکراینین که است کشتش نه فرض مثال اگر تو یک دنه کشته میشه خود مقابل از چند دنه که است تو زخمی میشه اگر تو فرض مثال 400 دنه کشته داری کم سے کم تو 1200 دنه که است اونجا زخمی داری دیگه چرا که اکثر فوجا که است زخمی میشه دیگه نال تو اندازه دی که روزانه که است چقدر اینچ که است از هر دو طرف که است فوجی که است کشته میشه یعنی عدد شمار که است منی هزارا که است موره دیگه مطلب از هزار که است یعنی کراس منه کشته و زخمی که است که تو بگی در روزانه دیگه
باوجود ایقاس کلو کاست ایقاس کاستی که درام میشه مو کسته درو نمیگنی که مثلا روس کسته ساین زیبایی که اونا کسته ملک شی کریک میشه یا من نظام حکومت چی کریک میشه یا او کسته اونا کسته ساین زیبی دی که مثلا اقتصاد اونا کریک میشه یا مثلا فوجایش کسته کریم پارسال البته یک ساین کریک ما دم تر شما خبر استن که پروگوژین که مثلا او کسته از خود که یک پرایویت آرمی ری که میچلان مت یک پرایویت آرمی والا کمپانی ری که درو میچلان و مثلا یک بغاوت کرد میخواست که طرف مسکو بره لیکن او که مسئله ریزالو شد و آخر که خودش کشته شد شما خبر استن که جهاز شوراوشت دیگه مثلا که علاوه زو مطلب یک ساین کریکینگ بود لیکن اور کسته قابوش ده بلیشی تا هنوز کسته مو ساین زینه میگنی که روسیه کسته خلاف فوج فلا حکومت بغاوت کنه یا اونچ کسته مثلا جنگ ما بین سلاو و ترکیش و فر مثال کسته ترکو منگول مردماش نما ترکی گفتم یا فر مثال کسته و اقتصاد چی مثلا کریک شنا میدش نه که سوویت یونین کولپس کرد یا که منی فوجایش کسته تقسیم شنا البته چندان جنرالای خنا کسته دستگیر کردن دمی چند روزا لیکن اونا از خاطر کرپشن و غیره کسته الزامات چی بود دیگه مو میگن که حکومت چی استیبل است مردم چی استیبل است سیاسی نظام چی استیبل است اکانومی چی استیبل است فوج چی استیبل است بلکه فوج چی کسته مضبوط تر و استرانگر هم شده بازی پالیسی که مطلب نام مو روس کسته دینوانی مثل فراغوری یا فرمسال مثل قرباغا یا مثل مندگوری اور کسته مو میخوای استه کسته جوش او جوشی کنی ای پالیسی تا هنوز کسته ناکام ده البته منیزی کسته روس کافی زیاد نقصان منتر که ما نمبرز چند نمبرز برایشون پیش کردم یا یوکرین هم کسته بسیار هیوی پرایس کسته برای زو چیزا مو من گو ویدیو کسته ما شاید ایوالویشن بیدم که مثلا نتیجه زی جنگ دموگرافیک چینج که میشه بلی یورپ چیز است بلی خود یوکرین کسته چیز خواهد شد و این اینترستینگ میشه که کرمو بگی بلی روس کسته چطور میشه مثلا کسته یک چندانه موضوعات زیاده کسته مو میتونید دوبارهش کسته ویدیو پیش کنم مطلب یک ایوالویشن است خواهی چیزار ما از خاطر زی هم مگم دوستا کسته اگر شما بعض اوقاتی تر کانسپت که میشنوین مطلب برایشون کلیر باشه که ایند گیم باید بریزو باشه و طریقه کار که مثلا بریزو کامیاب میشه دیگه نال مثلا مغرب نسبت مغرب در نظر از ما ایرانیا کامیاب تر بوده اونا که مثلا میگه مو اسرائیل رکسته مثل فراغوری که مو بویلون یا مثل قرباغ برنی ایرانیا مطلب کامیاب تر رفتن نسبت در مغرب که میخوای روس رکسته بویل کنه خب دوستا مثلا یک ریزه تجزیه بود مثلا کسته چرک تاریخی واقعات است ما اینترستید است و واقعاتی که سه تاریخ کسته جور میشه مو خود یک انالایز چرک مو دمزی دور زندگی نه دیگه مو مشاهده گری دمزی دور خواسته دیگه فرم مثال کسته در نظر از ما خوب است برای فیوچر نسل کسته که اونا مثلا یک آدمی که دمزو دور زندگی نه هم اثر شسته و ناس خود یک اینترپریتیشن یک چیزی یک کسته داشته باشه به هر حال دوستا اگر شما دزی باره گو سوچ دارین گو فکر دارین گو سوال دارین یا شما خیال این که تجزیه از غلطه و شما گوز خود ابزرویشن الټرنیتیو دارین ضرور دز ما برسنین که ما خوشحال میشم و اگر مناسب خیال کردم از خود خبریزو کامنت هم پاس منم یا فرم سلام جواب سوال شما رو که است میدم که است یک جهان تشکر